درود خدمت شما عزیزان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اومدم با آموزش بستن کانال های اطلاعات شخصی. لازم به ذکر که من پارسال چنین آموزشی رو گذاشتم، ولی قراره که توی این آموزش جدیدتر یه سری نکات بیشتر رو خدمتتون عرض کنم. خیلی خوب، کانال های اطلاعات شخصی چطوریه؟ از همون دسته کانال هایی که جدیدن خیلی زیاد شدن و اطلاعات دخترای عزیز این سرزمین رو دارن پخش میکنن که متاسفانه نمیدونیم دیگه بهشون چی بگیم در وصف این افراد واقعا پست فطرت. خیلی خوب، نمونه‌های چند اطلاعات شخصی اینطوریه که ابتدا میان چند تا عکس از پروفایل یا عکسای شخصی اون نفرات رو داخل کانالشون پست میکنن و نه تنها که اون کارو انجام میدن، بلکه یک سری مثل این فرد که پست فطرت تعیین اونا هستش اومده و گرفته اطلاعات رو حتی داخل یک ربات دیگه ارجاع داده. خیلی خوب، برای بستن این کانال ها باید چی کار کرد؟ در مرحله اول شما نیاز داری به یه متن. خب کاملا بعدی که من متن براتون داخل کپشن این ویدیو قرار میدم. وقتی که وارد این کانال ها شدید، بهتره در مرحله اول به این دقت کنید که قراره چه کاری انجام بدید. در مرحله دوم باید به این نکته دقت کنید: رگباری گزارش زدن، یهویی گزارش زدن، حجمی گزارش زدن هیچ چیز درست نمیکنه و تلگرام شاید اصلا شما رو به عنوان یک ربات تشخیص بده. ما برای دفعه اول و دفعات بعد یک سری برنامه‌ها داریم. ببینید، برنامه برای فیلتر کردن باید منظم باشه. باید شما مقطعی گزارش بدید. یعنی اینکه الان مثلا بهتون میگم چیکار رو انجام بدی، حالا چند ساعت بعدش اصلا میشه گفت زیر یک ساعت یا اصلا شاید چندین ساعت بعدش بیاید و دوباره اون کار رو انجام بدید. خیلی خوب، مرحله اول ابتدا چندین پست آخر رو انتخاب میکنید که ترجیحاً دارای عکس باشه. خب مثل این پست، اینو دقت داشته باشید که باید حتما از تلگرام ایکس استفاده کنید. تلگرام معمولی هم اوکی، ولی تلگرام ایکس من تست کردم بهتر بوده. حالا دلیل علمی براش ندارم که بگم چرا، ولی تست کردم و جواب گرفتم و اینو من دارم چندین سال داخل چنلم میگم. سال 96 97 هم به تلگرام ایکس اشاره کردم. خیلی خوب، پرانتز بسته. اولین قدم برای فرآیند فیلتر کردن و انجام اون برنامه برای فیلتر اینه که 15 تا پست یا 20 تا پست رو انتخاب میکنید. فرقی نمیکنه، یه تعداد پست رو انتخاب کنید، 10 تا 15 تا 13 تا. حالا ترجمه اعداد رو میگم، زیاد بهش دقت نکنید، ولی سر اعداد یه سری جا حالا شاید مهمتر بشه که اونو خدمتتون میگم کجاست. خیلی خوب، اول از همه یه تعداد پست رو انتخاب میکنید. مثلا من قراره این پست رو و پست‌های بالاترش رو بزنم، حدود 10 تا پست رو. خیلی خوب، اول روش کلیک میکنید، میزنید توی گزارش پیام داخل تلگرام ایکس و اطلاعات شخصی. بین اعداد 11 تا 28 یک عددی که تستش کردم. بیشتر از این عدد 28 شاید اسپم بخوری هستن. بین 11 و 28 هر عددی که میزنید رود نباشه. 15 نباشه، 20 نباشه، 25 نباشه، 30 نباشه. اعداد روند حق نداری استفاده کنی. 10 نباشه. خیلی خوب، شما شروع میکنی برو وره 15 تا پست رو اطلاعات شخصی میزنی. درست، الان مثلا من میگم اونو زدم 11 تا، میام رو اینم میزنم و دقت میکنی اگه قراره مثلا 11 تا بزنی، 2 تا 3 تای آخرش رو پورنوگرافی بزن. به این نکته خیلی دقت کنید. شما باید حتما در کنار اطلاعات شخصیتون چند تا پورنوگرافی هم بزنید. اگر تعداد شما بیشتر از 20 تاست، قراره 23 تا بزنی، قراره 24 تا بزنی، 4 تاشو مثلا پورنوگرافی بزن. اگه قراره 11 تا 20 تا بزنی، 2 تا 3 تاشو پورنوگرافی بزن. یعنی اگه من قراره مثلا این پست رو 16 تا بزنم، دقت کنید 3 تاشو پورنوگرافی میزنم. درسته؟ و نکته آخر در مورد گزارش تکی، شما میخوای 16 تا مثلا بزنی این پست رو. درسته؟ میخوای مثلا 16 تا اطلاعات شخصی بزنی تا عدد 12، یعنی 12 تاشو اطلاعات شخصی میزنیم، 3 تاش هم پورن میزنیم. آخرین گزارش اسپم، یعنی امضای کار شما روی گزارشات بعد گزارش سایر باشه. اصلاح میکنه. یعنی ما میگیم اینو الان زدیم، آقا میخوام 16 تا بزنم، همه‌شو زدم، 2 تا 3 تا آخرشو پورن زدم. آخرین پست آخریش هم دقت کنید، نه که از من سوال بپرسید. من دارم میگم مثلا من این پست رو میخوام، این پست رو گزارش بعدش میزنم روی
اطلاعات شخصی. حالا 25 تایی زدم، 3 تای آخرش هم پر میزنم، 4 تای آخرشو. خب بعد از اینکه 3-4 تای آخرش هم پر زدم، آخرین گزارشم هم گزارش سایر میزنم و اون متنی که من داخل کپشن ویدیو براتون قرار میدم رو اینجا هم قرار میدید. تموم شد. این شد گزارش تکی. پس شما قرار اول یه گزارش تکی انجام بدید و تو این گزارش تکی اطلاعات شخص رو میزنید، 2-3 تای آخر رو پورنوگرافی و آخرین گزارش هم اسپم. آخرین گزارش رو سایر معذرت میخوام. این از این. خیلی خوب. بعدش که از این قضیه عبور کردید و انجام دادید، حالا سر وقت این میتونید گزارش گروهی بزنید. گزارش گروهی چیه؟ صبر کنید. اگر بسته به فارسی یا انگلیسی بودن گوشیتون سمت راست، حالا واسه من سمت راست، واسه شما نمیدونم کدوم سمته، اینجا رو که کلیک کنید روش، بازم گزینه گزارش هست. حالا داخل تلگرام X گزارش گروهی فقط روی سایر میاد. از اینجا هم میتونید اطلاعات شخصی بزنید، ولی ازتون هیچ متنی نمیگیره و ازتون نمیخواد پستی انتخاب کنید. اگه داخل تلگرام X هستید، این بالا کلیک میکنید، روی گزارش میزنید و چندین بار، حتی 4 بار 5 بار هم اطلاعات شخصی میزنید. خب اگه داخل تلگرام Xید و در آخر یه بار هم میزنید روی گزارش سایر و متن میفرستید. اگر نه تلگرام اصلی داشتید، چون توی گزارش گروهی ما نیاز به تلگرام اصلی داریم، یعنی شما گزارش‌های تکیتون رو با استفاده تلگرام X بزنید. درسته، حتی گزارش روی خود کانال هم از این بالا میزنید، ولی یه نیازی هم به گزارش گروهی داریم که باید با تلگرام اصلی انجام بدید. حالا اگه تلگرام‌های غیر رسمی هم دارید مشکل نداره، چون اونم خودشون دارن از خود تلگرام استفاده میکنن. بریم روی تلگرام اصلی یه لحظه. خیلی خوب. من الان داخل تلگرام اصلی ام. درسته. این بالا کلیک میکنم، میزنم روی ریپورت و بعدش میزنم روی چی؟ اطلاعات شخصی. این متد تلگرام اصلی فرق داره. وقتی که زدم روش، بعدش اینجا خب زده عکسای شخصی. میزنم روی این، ازم یه متن میخواد، اون متن رو بهش میدم. متنی که داخل کجاست؟ داخل کپشن ویدیو. بعد میزنم روی سند ریپورت. وقتی که زدم از من میخواد که پست‌ها رو انتخاب کنم. شما هر چقدر پست انتخاب کنید توی گزارش گروهی بهتره و به نفعتونه. حالا اگه یه وقت این مثلا یه کانالی هستش 1000 تا توش پست، شما 100 تا انتخاب میکنید، فبحل مراد، چه بهتر. اما این کار بهتره 4-5 بار انجام بدید، ولی من اینو همه رو انجام میدم. درسته؟ تا هر چقدر باشه رو شما انجام بدید، یعنی تا هر جایی که میتونید. اگه مثلا یه کانالی هستش 80 تا پست داره، اینو 80 تاش هم بزنید تا جایی که میتونید پر کنید. الان فکر کنم نزدیک 28 تا زدم. بریم جلوتر ببینیم چند تا میشه. خیلی خوب. پستای این کانال کلا 52 تا بود. اشکالی نداره، فولش دیگه اینقدر. حالا شاید مثلا شما یه کانال داشته باشی که داری گزارشش میزنی 1000 تا پست گذاشته، ولی شما میتونید 100 تاش انتخاب کنید. گزارش گروهی هم 4-5 بار انجام بدید. بعد از اینکه انجام خیلی خوب، معلومه دیگه خیلی بدیهی اینجا میزنید روی ریپورت مسیج. تموم شد. بعد از اینکه این کارم انجام دادید، این حالا اینجا رو دقت کنید. بعد از اینکه گزارش گروهی هم زدید، متنی که بهتون دادم رو اینجا سرچ میکنید. یک رباتی هستش به اسم ربات نیست، یعنی پشتیبانی تلگرام به اسم، اگه اشتباه نگفته باشم اصطلاحش رو اگه گفتن که بزرگی خودتون ببخشید، ایباوس نوتیفیکیشنز. روش کلیک میکنید، یعنی این کافیه که فقط بنویسید ایباوس، خودش میاد بالا. بعد یه نوتیفیکیشن هم بخواید بنویسید، خب حالا مثل اینکه که واسه من تو سرچ پیداش نمیکنه. من لینکشو براتون قرار میدم. خیلی خوب. بعد از اینکه زدید براتون بالا میاد و تیک رسمی خود تلگرامو داره و بهتره همون متنی که بهتون دادم رو اینجا قرار بدید. حالا این متن چیه؟ دقت کنید. و من داخل این متن آیدی عددی کانال رو گذاشتم اینجا. دقت کنید. آیدی عددی کانال و اینجا دقت کنید لینک کانال. حالا بعد از اینکه این کارم، این فقط کافی یه بار بفرستید، یعنی هر مقطعی. الان مثلا ما اومدیم این کارو انجام دادیم، تمام شد رفت، هم گزارش تکی زدیم هم گروهی زدیم و در آخر واسه این پشتیبانی هم ارسالش میکنیم. درسته؟ خیلی خوب. این تا اینجا اوکیه. حالا اگر شما خواستید ایمیل هم بزنید که خب بعدی باید به ایباوس دوباره بزنید و موقع ایمیل زدن باید لینک پستا رو کپی کنید. حالا من لینک 2 تا پست رو کپی میکنم، ولی معمولا 10-15 تا پستی که خودتون گزارش
تکی رو زدید و اینجا کپی کنید و به متنتون اضافه کنید. من میزنم پست لینک و قرار میدم. خیلی خوب، من 2 تا قرار دادم، شما میتونید بیشتر قرار بدید. حالا موضوعش چی باشه؟ موضوع چی باشه؟ موضوع همون نوع گزارشی باشه که دارید میزنید. این گزارش ما داریم میزنیم اطلاعات شخصی که به انگلیسی میشه personal details اگه اشتباه نگفته باشم. شما بهتره همون گزارشی که توی متد خود ریپورت میشه چی میشه؟ اینی که ما میگیم استفاده میکنیم بهش میگن متد ریپورت. خیلی خوب. بعد از اینکه اینم انجام دادیم، یعنی اول گزارش تکی دوباره تکرار بکنم، بعد گزارش گروهی، بعد پیام به ایباوس نوتیفیکیشن و بعدش ایمیل زدن که ایمیلم به این صورت، موضوع ایمیلتون باید همون چیزی باشه که دارید گزارش میزنید و در آخرم آیدی عددی اون کانال. خیلی خوب، این هست. حالا کپیش میکنیم میزنیم روی ایباوس همون ایمیلمون. خیلی خوب، توی این قسمت موضوع رو پیست میکنیم، کاملا بدیهیه، نیاز به گفتن نداره. و در آخرم خب متن ایمیله که حالا من اینجا باید کپیش کنم. و میزنم توی ارسال. حالا چند تا باید ایمیل ارسال کنید؟ 7-8 تا بسته، 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا بسته، نیازی هم نیست زیاد بزنید. دارم دوباره میگم تا همین ویدیو رفت بالا، این کاره که انجام دادید به این میگن یه دور گزارش زدن. شما فقط کافیه یه دور گزارش بزنید. این شد دور اول. حالا دوباره دور بعدتون کی باشه؟ 1 ساعت دیگه‌اش، 4 ساعت دیگه‌اش. مثلا اول صبح داشتی میرفتی سر کار، صبح زود بود، درسته؟ 10 ساعت دیگه از سر کار زدی بیرون. خب 10 ساعت دیگه دوباره بزن. یک فاصله‌ای باشه این وسط. اگه یهویی بیاد این کارو بخواید انجام بدید اوکی نیست. حالا اگر هر چند تا تعداد اکانت که دارید میتونید با اون اکانت هم گزارش تکی طبق چند دقیقه قبل که تو آموزش گفتم بزنید، هم گزارش گروهی بزنید، هم به ایباوس نوتیفیکیشنز پیام بدید. متوجه شدید؟ و برای ایمیل زدن هم که دیگه با هر چند تا اکانتتون که یه دور گزارش رو داخل تلگرام انجام دادید، بعدش حالا ایمیل بزنید. نیاز نیست مثلا با هر اکانتتون رفتید گزارش ها رو چه تکی چه گروهی زدید دوباره ایمیل بدید. نه، 100 تا اکانت داشتید و هر کدوم از 100 تاش مراحل تکی و گروهی رو رفتید، کلا چند تا ایمیل بفرستید. زیاد نیاز نیست بخواید ایمیل بفرستید و این کار رو باید مقطعی انجام بدید و پیوستگی داشته باشه، تقریبا 2 بار 3 بار در روز، و میبینید که رفته رفته اون کانال دیلیت میشه. بهترین روش فعلا در حال حاضر برای دیلیت کردن کانال های اطلاعات شخصی همینی که داخل این ویدیو گفتم. اگه با سوالی بود با آیدی من میتونید پیام بدید که داخل کپشن ویدیو میذارم. امیدوارم بتونید با این آموزش کانال هایی رو که اطلاعات شخصی دختران سرزمینمون رو قرار میدن رو ببندید و اگر خودتونم قربانی اون کانال هستید اون رو بزنید. خب دیگه حرف زدم بسه. تا درودی دیگر، بدرود.